سلام به همگی. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از جالبترین و شاید بشه گفت شهودی ترین الگوریتم‌های مرتب سازی درجی. جالبه چون به احتمال خیلی زیاد همه ما بارها و بارها ازش استفاده کردیم بدون اینکه اصلاً اسمش رو بدونیم. خب، قراره چیکار کنیم؟ اول از همه با یه مثال خیلی خودمونی شروع می‌کنیم، یعنی مرتب کردن دسته‌ورق. بعدش میریم سراغ ایده اصلی الگوریتم. یه مثال عددی رو با هم قدم به قدم حل می‌کنیم، منطق پشتش رو می‌بینیم، بهترین و بدترین حالتش رو بررسی می‌کنیم و آخر سر هم می‌فهمیم که این الگوریتم به ظاهر ساده دقیقاً کجاها به دردمون می‌خوره. خیلی خوب، بریم سراغ بخش اول. گفتم یه مثال آشنا، درسته؟ خب، به نظرم بهترین راه برای اینکه مرتب سازی درجی رو درک کنیم اینه که خودمون رو توی موقعیت خیلی واقعی تصور کنیم. ورق بازی. این جمله که از یکی از کتاب‌های مرجع الگوریتم گرفته شده واقعاً اصل مطلب رو میگه. فکرشو بکنید. شما دارید ورق بازی میکنید. کارت‌ها یکی یکی از روی میز میان دستتون. هر کارتی که برمی‌دارید یه نگاه به کارت‌های مرتبی که تو دستتون دارید میندازید و کارت جدید رو دقیقاً سر جای درستش میذارید. اینطوری دستتون همیشه مرتب باقی میمونه. مرتب سازی درجی دقیقاً همینه، به همین سادگی. خب، این مثال ورق بازی عالی بود چون بهمون کمک کرد اصل ایده رو حس کنیم. حالا بیاین یه قدم فراتر بریم و این استعاره رو به زبان الگوریتم ترجمه کنیم. ببینیم ایده اصلی و فنی پشت این الگوریتم چیه. تعریفش اینه: مرتب سازی درجی یه آرایه مرتب نهایی رو ذره ذره، یعنی آیتم به آیتم میسازه. چطوری؟ هر بار یه عنصر جدید رو از بخش نامرتب برمی‌داره و اون رو میبره توی جای درستش تو بخش مرتب شده. این کار رو تکرار میکنه تا دیگه عنصری باقی نمونه. پس بهتره اینجوری بهش فکر کنیم. آرایه ما انگار با یه خط فرضی به دو قسمت تقسیم شده. سمت چپ این خط همه چی مرتبه، سمت راست همه چی هنوز نامرتبه. توی هر مرحله ما یه عنصر از سمت راست برمی‌داریم، میبریمش سمت چپ و سر جاش میذاریم و بعد این خط فرضی رو یه خونه میکشیم جلو. بخش مرتبه ما بزرگ و بزرگتر میشه. خب، تئوری کافیه. هیچ چیزی بهتر از یه مثال عملی نمیتونه الگوریتم رو جا بندازه. بیاین با هم این آرایه 8 تایی رو با منطق مرتب سازی درجی قدم به قدم مرتب کنیم. خب، از کجا شروع میکنیم؟ همیشه از عنصر اول. پس عدد 77 به تنهایی میشه زیر آرایه مرتب ما. بقیه اعداد هم فعلا در بخش نامرتب منتظرن. بسیار خوب، قدم اول. نوبت 33 هست. برش می‌داریم و حالا باید تو بخش مرتبمون جاش بدیم. تنها عضوی که اونجا داریم 77. 33 از 77 کوچیک‌تره؟ بله، پس 77 باید یه خونه بره راست تا برای 33 جا باز بشه. حالا 33 میاد سر جاش. زیر آرایه مرتب ما الان شده 33 و 77. عالیه. بریم سراغ 44. دوباره از آخر بخش مرتب شروع می‌کنیم. 44 از 77 کوچیک‌تره؟ بله، پس 77 باید شیفت پیدا کنه. حالا یه قدم میریم عقب‌تر. 44 از 33 کوچیک‌تره؟ نه، بزرگتره. پس پیدا شد. جای درست 44 دقیقاً همینجاست. بعد از 33. 77 رو یه خونه میدیم راست و 44 رو میذاریم وسط. حالا یه مورد خیلی جالب داریم. عدد 11. برش می‌داریم، با 77 مقایسه می‌کنیم، کوچیک‌تره. با 44 مقایسه می‌کنیم، بازم کوچیک‌تره. با 33 هم مقایسه می‌کنیم و باز هم کوچیک‌تره. این یعنی 11 باید بره اول لیست. برای این کار هر سه تا عدد توی بخش مرتب ما، یعنی 77، 44 و 33 باید یه خونه به راست هل داده بشن تا برای 11 جا باز بشه. و حالا دقیقاً برعکس حالت قبل، نوبت 88. برش می‌داریم و با آخرین عنصر بخش مرتب یعنی 77 مقایسه می‌کنیم. خب 88 از 77 بزرگتره. این یعنی چی؟ یعنی همین الانم سر جای درستشه. لازم نیست هیچ کاری بکنیم، هیچ شیفتی در کار نیست. این بهترین و سریعترین حالت ممکنه. خب همین روند رو برای 22، 66 و 55 هم که ادامه بدیم، نتیجه این میشه: یه آرایه کاملا مرتب. میبینید؟ هر عدد درست مثل یه قطعه پازل پیدا شد و دقیقاً سر جای خودش قرار گرفت.
خیلی خوب، ما تا اینجا با ذهن خودمون و به صورت شهودی این کار رو انجام دادیم، ولی کامپیوتر که شهود نداره، باید بهش دستورات دقیق و قدم به قدم بدیم. پس بیایید ببینیم منطق این الگوریتم یا به قول برنامه‌نویس‌ها شبه کدش چطوریه. قلب الگوریتم همین 5 تا مرحله است. یه حلقه اصلی داریم که از عنصر دوم شروع میکنه و تا آخر آرایه میره. توی هر دور از این حلقه اون عنصر فعلی رو برمی‌داریم و اسمش رو میذاریم کلید. این همون کارتیه که تازه از روی میز برداشتیم. بعد یه حلقه درونی شروع به کار میکنه. وظیفه این حلقه چیه؟ اینه که توی بخش مرتب شده از آخر به اول حرکت کنه و هی مقایسه کنه تا وقتی که عنصرهای بزرگتر از کلید ما وجود دارن، اونا رو یه خونه به سمت راست شیفت میده. به محض اینکه به یه عنصر کوچیک‌تر رسید یا به اول لیست رسید، متوقف میشه. اونجا دقیقاً همون جای خالیه که کلید ما باید توش قرار بگیره. خب، حالا که فهمیدیم الگوریتم دقیقاً چطوری کار میکنه، وقتشه یه سوال مهم بپرسیم. چقدر سریع و بهینه است؟ و اینجا یه نکته خیلی کلیدی وجود داره. عملکرد یه الگوریتم مثل مرتب‌سازی درجی شدیداً به این بستگی داره که داده‌های اولیه‌مون چه شکلی باشن. بیایید دو سر طیف رو ببینیم. بهترین حالت ممکن چیه؟ وقتی که آرایه از اول مرتب باشه. یادتونه که برای درج عدد 88 چقدر کارمون راحت بود؟ یه مقایسه کردیم و تمام. توی این حالت اون حلقه درونی اصلاً اجرا نمیشه. حالا بدترین حالت چی؟ دقیقاً برعکس. وقتی که آرایه به صورت معکوس مرتب شده باشه. مثل وقتی که می‌خواستیم عدد 11 رو درج کنیم. برای هر عنصر جدید باید تا اول لیست بریم و کلی شیفت انجام بدیم. این نمودار تفاوت بین این دو حالت رو خیلی خوب نشون میده. توی بهترین حالت پیچیدگی زمانی الگوریتم ON یا خطیه. یعنی اگه تعداد عناصر 2 برابر بشه، زمان اجرا هم تقریباً 2 برابر میشه که این عالیه. اما توی بدترین حالت پیچیدگی زمانی میشه ON2 یا درجه 2. یعنی اگه تعداد عناصر 2 برابر بشه، زمان اجرا 4 برابر میشه. برای داده‌های خیلی بزرگ این تفاوت از زمین تا آسمونه و میتونه فاجعه بار باشه. خب با این تفاسیر ممکن از خودتون بپرسید پس با وجود این عملکرد ضعیف تو بدترین حالت، مرتب سازی درجی اصلا به چه دردی میخوره؟ جواب اینه که اتفاقا خیلی هم به درد میخوره، ولی باید بدونیم کی و کجا ازش استفاده کنیم. قدرت واقعی این الگوریتم تو چند تا سناریوی خاص خودشو نشون میده. اولاً برای مجموعه داده‌های خیلی کوچیک فوق‌العاده است، چون ساده است و سربار اضافی نداره. دوماً وقتی داده‌ها تقریباً مرتب باشن، این الگوریتم برق آسا عمل میکنه، چون تعداد شیفت‌ها خیلی کم میشه. و یه نکته خیلی مهم دیگه، سادگی پیاده سازیشه. گاهی اوقات یک کد ساده و قابل فهم از یک کد پیچیده سریع ارزشمندتره. و در نهایت این الگوریتم آنلاینه. یعنی چی؟ یعنی لازم نیست همه داده ها رو اول کار داشته باشیم. همینطور که داده ها یکی یکی میرسن، میتونیم همون لحظه اونا رو به لیست مرتبمون اضافه کنیم. و همین ما رو به یه سوال خیلی بنیادی تر میرسونه. آیا همیشه سریع‌ترین الگوریتم بهترین الگوریتمه؟ مرتب سازی درجی بهمون یادآوری میکنه که جواب همیشه بله نیست. گاهی وقتا سادگی، خوانایی کد یا عملکرد خوب توی یه سناریوی خاص میتونه از سرعت خام یه الگوریتم پیچیده خیلی ارزشمندتر باشه. این یه جور بدهبستانه که همیشه باید بهش فکر کنیم. شما چی فکر میکنید؟